هارون میرسعیدی. برای پوتین شدن باید مافیای دولت و تبهکاران کدنوادی اگر را شکست داد. به نام خداوند بخشنده مهربان، خوش آمدین به یکی دیگر از ویدیوهای کانال وان اسمارت. امید داریم تا آخر این ویدیو ما را دنبال نموده و نیز این کانال را سابسکرایب نمایید. هارون میرسعیدی می نویسد: جناب صالح صاحب گرامی، مردم برای اصلاحات بنیادی انتظار دارند به جای جلسه امنیتی و بسیج علیه خزدوزها و پاکاری شهر و جمع‌آوری کراچی ها، وظیفه وزارت داخله و قماندانی امنیه کابل و شاروار کابل است. بهتر است دوسیه های اختلاس میلیون دلار مافیای ارک و اراکین دولتی هستند و عامل اصلی بدبختی و بیکاری و فقر و جنگ است را شامل آجندای اصلی برنامه 6:30 صبح کنید. ملت با شماست و به توانایی شما اطمینان کامل داریم. فقط همت کنید و حرکت کنید. لیست اختلاس گران روی میز سارنولی و محکمه خاک خورده روان است. ما با شعار حساب می دهیم و حساب می گیریم. شما باور دارید؟ لطفاً با شعارهای انتخاباتی جامعه عمل بپوشانید. مقام های سرشناس حکومتی که مبالغ هنگفته از کود 91 را به مصرف رساندند. عبدالله عبدالله رئیس اجرایی پیشین افغانستان 298 میلیون و 900 هزار افغانی در سال 1398 از بودجه ملی دریافت کرده است. صدیق صدیقی سخنگوی رئیس جمهور 2,300,000 افغانی در سال 1398 از بودجه ملی دریافت کرده است. وحیدالله عمر مشاور رئیس جمهور بیشتر از 30 میلیون افغانی در سال 1398 از بودجه دولت گرفته است. این در حال است که وحید عمر می نویسد: اطلاعات روز مصارف یک ساله اداره ارتباط عامه به شمول معاش 30 نفر کارمندان و ترانسپورت و ماکول را در سر جمع کرده و با عکس من نشر کرده است. و این می ماند که من مصارف روزنامه اطلاعات روز به شمول معاشات و کرایه دفتر و پول چاپ و توزیع روزنامه را سر جمع کنم و با عکس زکی دریابی نشر کنم. با تشکر که تا آخر این ویدیو با ما بودید. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب وان اسمارت را سابسکرایب نمایید. منتظر نظریات و پیشنهادات سالم شما هستیم. اوقات خوش داشته باشید. تا ویدیوی دیگر، بدرود.